بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما در مورد آداب اخوت و برادری صحبت می کردیم و این آداب رو ذکر کردیم و رسیدیم به جایی که گفتیم یکی دیگر از آداب اخوت و برادری حدیث قدسی است که خداوند در اون میفرمایند که وجبت محبتی للمتحابین فی والمتزاورین فی. خداوند میفرمایند که محبت من واجب شده بر کسانی که دوستیشون فقط به خاطر من هست، به خاطر من دوستی میگیرند. والمتزاورین فی، و همچنین به خاطر من همدیگر رو زیارت میکنند و از همدیگر بازدید میکنند و به دیدار همدیگر میروند. به خاطر خدا این کار رو میکنند، هیچ چیزی دیگری نیست. و در حدیث دیگری باز ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند شخصی یا مردی به دهی یا به شهری رفت برای زیارت برادر مسلمانش. خداوند سر راهش ملک و فرشته ای رو قرار داد که سوال ازش کرد که کجا میخوای بری؟ گفت که بله، دوستی دارم، برادری دارم تو این ده یا تو این شهر، میخوام برم و دیدارش کنم. گفت که کاری داری، عملی داری، چیزی داری، طلبی ازش داری، میخوای کاری برات انجام بده؟ گفت نه، فقط به خاطر اینکه من او رو به خاطر خدا دوست داشتم و به همین خاطر میخوام او رو زیارت بکنم. اون فرشته گفتن که من فرستاده خداوند هستم به سوی تو و به اینکه به شما خبر بدم که خداوند تو رو دوست می‌دارد، چنان که او را دوست داشتی به خاطر خدا. پس محبت به خاطر خدا چقدر اهمیت داره. ما این محبت هایی که نسبت به همدیگر انجام میدیم خدایی باشه، از دل باشه، خالصانه باشه، نه به خاطر منفعت دنیوی. امروزه بعضی از این دوستی ها فقط به خاطر منافع دنیوی است، تا جایی که نفعی به شما میرسه از طرف مقابل شما با او دوستی و صمیمیت برقرار میکنید و به مجرد اینکه متوجه میشید که دیگه از طرف مقابل نفعی به شما نمیرسه و فایده گیرتون نمیاد، این دوستی رو برهم میزنید. این گونه نباشه. دوستی فقط به خاطر خدا باشه، نه اینکه به خاطر منافع دنیوی باشه. انسان باید از روی تقوا و خدا ترسی باشه دوستیش. خداوند در قرآن کریم میگه الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. دوستان در فردای قیامت بعضیاشون با بعضی دیگر دیگه دشمنی میکنند، مگر انسانهای متقی و پرهیزگار که این دوستیشون فقط به خاطر خدا بوده. پس خیلی از دوستی ها فقط جنبه به حساب تظاهر و منفعت و اینها داره، مگر انسانهایی که واقعا با تقوا باشن که این دوستیشون فقط به خاطر رضای خدا بوده و فقط به خاطر خدا این دوستی گرفتند. پس ما سعی کنیم دوستیمون حتما به خاطر خدا باشه و برای خدا باشه. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که ما برای برادر مسلمانمان در دنیا و در آخرت، یعنی هم در دنیا در حیاتش و هم بعد از مرگش براش دعا کنیم. یعنی این دعا کردن و از خداوند خواستن هم در حیات او باشه مادامی که زنده هست و هم بعد از اینکه از این دنیا میره براش دعا کنیم. فقط مختص این نباشه که وقتی زنده هست ما براش دعا کنیم، وقتی مرد دیگه خلاص این دعا تموم شد. نه، انسان مسلمان باید در هر دو حالت، چه در حال زندگی دوستش و چه بعد از مرگش، براش دعا کنه. خداوند در قرآن کریم در سوره 8 میفرمایند والذین
جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انك رؤوف رحیم. یعنی کسانی که بعد از اونها اومدند میگویند ربنا اغفر لنا، بارالها ما را بیامرز، و همچنین برادران ما که قبل از ما بودند و از ما سبقت گرفتند در ایمان، اونها را هم بیامرز و هرگز در دل ما کینه و کدورتی برای هیچ انسان مؤمنی قرار نده، به درستی که تو رؤوف و رحیم هستی، بسیار با رأفت و رحمت هستی. پس انسان همیشه دعای مغفرت میکنه، دعای آمرزش میکنه، در دلش هیچ کینه‌ای نسبت به مسلمانی جا نمیده. دل انسان جای کینه و کدورت نیست، دل انسان جای محبته، جای صفاست. قلب و دل انسان پر عظمت است، جای کینه و کدورت نیست، جای صفا و محبت و صمیمیت است، نه جای کینه و کدورت و دشمنی. اگر انسان بتونه که دلش رو از کینه ها خالی بکنه، واقعا زندگی براش بهشت میشه. هیچ کینه‌ای نسبت به کسی نداشته باش. اگر هم کسی در حق تو جفا کرد، بدی کرد، او رو ببخش، گذشت کن. پیامبر اکرم علیه السلام میفرمایند که اذا دعا الرجل لاخیه فی ظهر الغیب قال الملک ولک مثل ذلك. هرگاه یک برادر مسلمانی در غیاب برادر مسلمانش دعا کرد برای اون برادر که غایب هست، فرشته موکل است و آمین میگه و میگه برای تو هم مثل اون باد. یعنی وقتی که شما طلب میکنید از خداوند که بارالها به برادر مسلمانم سلامتی بده، عافیت بده، عزت بده، آخرت بده، بهشت بده، اون فرشته موکل است و میگه برای تو هم مثل همین باشه. چون برای برادر داری از ظهر غیب و در غیابش دعا میکنی، خداوند هم اون فرشته رو موکل کرده که برای خودت هم مثل اون باشه. پس اینجا خود شما هم نفع میبرید. ولی اگر حالا کینه و کدورت باشه چی؟ کینه، کدورت، حسادت، اینها تمام اعمال انسان رو نابود میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که امت اسلامی را از حسادت و کینه و کدورت برحذر داشت. میفرمایند که ایاکم بالحسد، من شما را برحذر میدارم از اینکه حسادت بورزید نسبت به هم دیگر، زیرا و ان الحسد تأکل الحسنات، زیرا حسادت تمام کارهای خوب رو نابود میکنه، میخوره، میسوزاند. کما تأکل النار الحطب، اونچنان که آتش هیزم را میسوزاند، حسادت هم کارهای خوب رو میسوزاند. پس دقت کنید و هرگز حسادت و کینه و کدورت نداشته باشید. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که ما هر اون چی که برای خودمون دوست داریم برای برادر مسلمان هم دوست داشته باشیم. نه اینکه مثلا ما برای خودمون همه چیزای خوب بخوایم، برای برادرمون چیزای بد بخوایم. نه، این از اسلام نیست. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. هیچ وقت ایمان یکی از شما کامل نمیشه، درست نمیشه تا اینکه دوست بدارد برای برادر مسلمانش هر اونچه که برای خودش دوست دارد. پس ما اول باید خوبی رو برای برادر مسلمانمون دوست بداریم. هر اونچه که خوب است، اون چی که برای خودمون میخوایم اول برای برادرمون بخوایم. پس لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. ایمان کامل نمیشه شما برای خودت چیزای خوب بخوای، برای برادر مسلمان چیزای بد بخوای که نمیشه. هر اون چی که برای خودت دوست داری برای اونم دوست داشته باش. این
ایمان رو کامل میکنه. این ایمان درست میشه. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان برادر مسلمانش رو با بهترین اسم یاد کنه و نام ببره و صدا بزنه. حضرت عمر رضی الله عنه میفرمایند که حالا چه در حضور باشه و چه در غیابش باشه، حضرت عمر میفرمایند که ثلاث یصفین لک ود اخیک، میگه 3 چیز هست یا 3 راه هست که دوستی برادرت رو برای تو کامل میکنه و خالص میکنه و با صفا میکنه. ان تسلم علیه اذا لقیته، اینی که هرگاه او رو دیدی برش سلام کنی. تا برادر مسلمان دیدی سلامش کن، اول تو سلامش کن. و توسع له فی المجلس، جایی نشستید مجلسی هست جا براش باز کن. و تدعوه به احب اسماء الیه، و او رو با بهترین اسمش صدا بزنی. این 3 کار اگر بکنی، این دوستی و این اخوت برای تو چی میشه؟ کامل میشه، با صفا میشه، خالصانه میشه. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان با برادر مسلمانش در خوشی ها و ناخوشی ها شریک باشه. اگر امر خیری بهش رسید، در این کار خیر با او شریک بشو، در این شادی شریک بشو. اگر ناراحتی ناخوشی بهش رسید، مصیبتی براش وارد شد، در مصیبتش خودت رو شریک کن تا اینکه بار مصیبت از دوشش برداشته بشه و کمتر بشه. پس زیرا وقتی که انسان مسلمان میبینه که برادر مسلمانش با خوشی او خوشحال میشه و با ناراحتی او ناراحت میشه، و این باعث ایجاد اون الفت و محبت میشه، بیشتر میشه. زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرمایند المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا، مثال مؤمن نسبت به برادر مؤمنش مثال یک ساختمان هست که یشد بعضه بعضا، که قسمت دیگر رو به هم دیگر متصل میکنه و با هم دیگر یک خونه را تشکیل میدن. پس مؤمن با مؤمن کامل میشه. هیچ وقت اسلام دین تنهایی و دین فردگرایی نیست، دین اجتماعی است. تک فردی، فردگرایی باعث خیلی از مشکلات میشه. پس انسان مسلمان و مسلمانان باید یک نوع حالت اجتماعی داشته باشند و فردگرا نباشند. دائم در فکر اجتماع و در فکر به حساب پیشرفت و ترقی باشند، گوشه‌گیر و کناره‌گیر نباشند. از دیگر آداب اخوت و برادری سر نگهدار باشی، یعنی سر برادرت رو نگهداری، حافظ اسرار او باشی، اسرار او رو فاش نکنی، او رو رسوا نکنی. اگر خدای نکرده از او کار خلافی، کار ناروایی دیدی و فوراً همه جا پخشش کنی، نه. پس یکی از آداب اخوت و برادری اینه که انسان مسلمان سر برادر مسلمانش رو نگه داره و برای هیچ کسی بازگو نکنه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند من ستر عورت اخیه المسلم ستره الله فی الدنیا والآخره. هر کسی عورت برادر مسلمانش رو ستر بکنه، خداوند در دنیا و آخرت او رو ستر میکنه و میپوشاند. پس اینجاست که دقت کنید، انسان مسلمان وقتی که ستر میکنه، سرپوش میذاره، خداوند هم اون خطاها، اون اشتباهی شما در فردای قیامت هم در دنیا و هم در آخرت شما رو ستر میکنه
ممکنه کارهای خلافی انجام داده شون سرپوش میذاره خداوند. همچنین از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان اذیت و آزار برادر مسلمانش رو تحمل بکنه. حالا چی این برادر تنی باشه، از پدر و مادر خودت باشه، یا برادر مسلمان باشه. و همچنین خشم و غضب نگیره. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم، یک مردی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و فرمودند ای رسول خدا، من خیشانی دارم که صله رحم میکنم ولی اونها قطع صله رحم میکنند و من به اونها خوبی میکنم، اونها به من بدی میکنند و من نسبت به اونها خوب رفتار میکنم ولی اونها با من بد رفتاری میکنند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند اگر اون چنان که شما میگید باشه فکأنما تصفهم المل، یعنی اگر تو اون گونه که میگی باشه انگار که تو داری خاکستر داغ روی اونها میریزی. ولا یزال معک من الله ظهیر علیهم ما دمت علی ذلک، و پیوسته از جانب خداوند کمک و پشتیبان برات هست بر اونها مادامی که این گونه عمل بکنی. پس انسان نباید ناراحت بشه. یعنی اینی که ما بگیم من دارم خوبی میکنم اونها بدی میکنن، بکنن. شما دارید این کار رو و این عمل رو به خاطر خدا دارید انجام بدید، نه به خاطر اونها. که شما اجرت از خداوند بخواه، کاری به اونها نداشته باش، چون داری دستور خدا رو اجرا میکنی. پس هرگز ناراحت نشو با اینکه اونها بدرفتاری میکنند. در حدیث دیگر رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماید صل من قطعک، تو صله رحم انجام بده نسبت به کسانی که با تا قطع صله میکنند. صل من قطعک، وصل کن کسانی که با تا قطع رابطه میکنند. و اعط من حرمک، و بده به اون کسانی که تو رو محروم میکنند. واعف عن من ظلمک، و واعف عن من ظلمک، و ببخش کسانی که به تو ظلم میکنند. پس انسان اگر کسی با تو قطع رابطه میکنه تو وصل کن، تو مثل اونا نباش. اگر تو را محروم کرده از چیزی تو بهش بده، مشکل نیست. و اگر به تو ظلم کرد تو ببخش، به خاطر خدا داری این کار میکنی، اجرت با خداست. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که این گونه عمل کنیم طبق دستورات اسلام. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.